زنده نگه داشتن عاشورا یک مسئله بسیار مهم سیاسی عبادی است. عزاداری کردن برای شهیدی که همه چیز را در راه اسلام داد یک مسئله سیاسی است، یک مسئله است که در پیشبرد انقلاب اثر بسزا دارد. عن امین حسین که روایت شده است که پیغمبر فرموده است، این معنی این است که حسین مال من است و منم از او زنده میشم، از او شده است. این همه برکات از شهادت ایشون است، با اینکه دشمن میخواست آثار را از بین ببرد. ما ملت گریه سیاسی هستیم، ما ملتی هستیم که با همین اشک‌ها سیل جریان میدیم و خورد میکنیم صدهایی را که در مقابل اسلام ایستاده است. و این دستجات عزیز عاشوراست که مردم را به هیجان میارد و برای اسلام و برای حفظ مقاصد اسلامی مهیا میکند. در این امر سستی نباید کرد. مجلس اعضا نه برای این است که گریه کنند برای سید شهدا و اجر ببرند، البته این هم هست و دیگران را اجر اخروی نصیب کنند، بلکه مهم اون جنبه سیاسی است که ائمه ما در صدر اسلام نقشش را کشیدند که تا آخر باشد. این ملتی که از همه جوانب به او هجوم شده است و از همه قدرت‌های بزرگ برای او توطئه چیدند، این توطئه را خنثی کند الا همین مجالس اعضا. سید الشهدا و اصحاب او و اهل بیت او آموختند تکلیف را. فداکاری در میدان، تبلیغ در خارج میدان. عاشورا را زنده نگه دارید که با نگه داشتن عاشورا کشور شما حسیب نکند. اینجا مرکز مقاومت است.